کشتن هرمله تکلیف ماست و وظیفه تو. اجازه چرا؟ من و کیان یک بار بختمان را در شکار هرمله آزموده ایم. شکار بزرگ شکارچی بزرگ می خواهد. چه کسی برازنده تر از مختار؟ گرچه کشتن هرمله برایم آرزوی شیری نیست، اما فکر می کنم این فتح شایسته پرچمدار خونخواهان حسینی است. می روم رسم جامه برتن کنم. شدن کیسان ابو عمره کمر مختار رو شکسته. همه باد و بروت مختار ابو عمره بود که فستش در آمد. میخواهید با یک خبر ناب عیشتان را کامل کنم؟ نیکی و پرسش؟ سپید دم امروز در راه مسجد کوفه گوش و دماغ مختار را به هم دوختم. جان شما بعید می دانم جان سالم به در برده باشد. چطور تا به حال صدایش را در نیاورده؟ صدایش در بیاید که شیرازه دولتشان از هم می پاشد. الان مترسک مختار به جای او بر تخت ریاست عراق عرب نشسته. مطمئنی خواب ندیده ای؟ من همیشه خوابهایم را زندگی کردم. پس در ازای امیر عجمان گلوی تازه کنیم. بیا بنوش هرمله. من نخورده مستم رفیق. در میدان شکار صیاد کار کشته آبرویش را با قدحی می معاوضه نمی کند. می خواهی تیرم به خطا رود و شکار بریشم بخندد؟ انگار گوش دیدن. خب هرمله دیدن قوش. قوش را زدی هرمله؟ مادر تله این
عجب است، مختار شاه را در میانه میدان میبینم. فکر نمی کردم دل از تخت شاهی بکنی و به میدان بیایی. مرام پهلوانی را شرط و شروط مبارزه کردی. یک خنجر تو، یک خنجر من. حال که از نام حسین برای خودت برج و باروی ساخته ای و تاج و تختی به هم زدی، حیف است ندانی حسین در عاشورا چه ها کشید. حداقل کاری را که من با حسین کردم بشنو، بعد بمیر یا مرا بکش. وقتی که تشنگی بر اردوی حسین غالب شد و کودک 6 ماهش به میدان آمد، او را بر سر دست بلند کرد و فریاد زد. صدایت را ممنون